بابا یه گوشه خواب بودم خیلی آروم، ولی پیچید تو گوشم صداشو نمیبردن اگه گوشواره هامون خودم میبخشیدم به دختراش. من بچه تو هم نمیبردن خودم هم بهش میدارم. گذشت و گم شدم توی بیابون، بچم گم شد. آخه از غافله جا مونده بودم، یکی اومد برم گردون بابا، ولی کاشکی همون جا مونده بود. بابا بد اخلاقن چقدر مردای شامی، به جای قلب سنگ تو دلاشون، با این دستای سنگینی که دارن دلم میسوزه واسه بچه هاش. یه جوری زد چشام تار هنوزم، یه جوری زد ای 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 قدم از درد خمون، جای دستش یکم بهتر شد اما جای انگشترش رو صورتم. تو روی نیزه و من روی ناقه، تو چشمات باز و من دستان بسته، چقدر شکل همین بابا نگاه کن، منم مثل تو دندونم. به ما آسمون میگفت شمع شمع سون منی، یاد عموم بخیر که تو مثل عمو جون منی. بابا بابا میگم به داد بچه برس به حق و حق افتاد. بابا منو به من